سلام عرض میکنم خدمت دوستان عزیز و دوستی یه آهنگ درخواست کرده که من بهشون یاد بدم به نام میخونه بی شراب فکام اسم اصلیش هست که خانم مستی شادم مستی خونده بود و قبل از اینکه شروع به این درس این آهنگ بکنم یا اینکه یادگیری این آهنگ بکنم چون خودم هم هنوز یاد نگرفتم دارم یاد میگیرم ولی با شما دارم یاد میگیرم خدمت شما عرض کنم که سعی کنید که زیاد آهنگ درخواست نکنید. حالا این دوستمون زیاد درخواست نکرده، این دوستمون که آهنگ درخواست کنید، یکی دوست دیگه در عرض بکنم دو هفته سه تا آهنگ درخواست کرد و من سه تا رو همه رو بهشون یاد دادم و معمولا این کار نمی کنم. معمولا یه آهنگ که به یه نفر یاد میدم بلافاصله اگه گفت یک آهنگ دیگه میگم که اول اون آهنگو یاد بگیر بعدن، چون دوستان دیگه هم هستن که آهنگ تقاضا میکنن و دوست دارم خدمتگزار همه تون باشم، نه اینکه فقط یه نفر هی بگید من این آهنگ رو میخوام، من هر هفته یه آهنگی بخواد. و یه علت چیم هست که میدونم که نه جدی نیستن، آدم هایی که هی میپرن از این شاخه به اون شاخه چیزی یاد نمیگیرن. آدم یه آهنگ رو باید بچسبه یاد بگیره. تو مثلا فرض کن ما یه گروهی داشتیم چند سال پیش که آهنگ ایرونی میخونیم، اصیل میخونیم، من بیشتر اونجا عود میزدم، ولی حدود مثلا فرض کن 6 ماه ما روی مثلا فرض کنید 5 تا آهنگ 6 تا آهنگ تمرین میکردیم تا یاد بگرفتیم. و اگه بخواید پیشرفت کنید این کارو باید بکنید، باید شما یه خورده صبر داشته باشید و از یه شاخه به شاخه نپرید. من میدونم که ایشون در عرض اون دو هفته اون سه تا آهنگو یاد نگرفت، ولی من با این همه زدم. بعد چهارمین آهنگو که ایشون خواست دیگه گفتم والا معذورم فعلا و نه اینکه نمیتونم درس بدم، میتونم، ولی که اولا واسه دیگران درست نیست که اونام وقت اونام بالاخره دوستان دیگه هم هستن که میخوان یه چیزی یاد بگیرم، من سعی میکنم به اونام کمک کنم، وقت دیگران میگیره، وقت من یه مقدار میگیره و میدونم که جدی نیستین، یعنی اگه جدی بودین بازم یه چیزی، اگه اینقدر استعداد داشتین که در عرض مثلا دو هفته بودید سه تا آهنگ خوب یاد بگیرید که اصلا منو احتیاج نداشتید، من باید شما یاد بگرفتم. به هر صورت بگذاریم، نمیخوام وقتتون زیاد بگیرم، ولی لطفا درخواست ها رو محدود بکنید که چیزهایی واقعا دوست دارید و چیزهایی که میخواین روشون وقت بذارید. بگذاریم میخونه بی شرابه، این واسه گیتار یه خورده سخته حقیقتش، ولی خب سعی میکنیم، برای اینکه این توی مایه شور هست، توی گام شور هست، حالا نمیدونم دقیقا چه گوشه ای یا چه حساب مایه ای از شور باشه، ولی تو گام شور هست و توی یه روی نوتی هم هست که نسبتا سخته رو گیتار، یعنی روی می بموله. حالا چیزیه مثل تموم عالم حال منم خرابه خرابه خرابه، مثل تموم بختا بخت منم تو خوابه تو خوابه تو خوابه. پس یه می به مول مینور، مثل تموم عالم حال منم خرابه، بعد دو دیز خرابه، بعد سی خرابه، طوری. پس شد می بمون مینور دو دیز سی، بعد دوباره می بمون مینور مثل تموم بختا بخت منم تو خواب، اینجا دو دیز خوابه، می بمول مینور خوابه سی تو خوابه. سنگ صبور اینجا طاقت غم نداره نداره نداره، طاقت این که پیشش گریه کدم نداره
یه خورده خوندن سخته. واسه این من نوتا رو تقریبا یکی یکی واسه تو نوشتم این دیکش رو، چون میدونم مشکله. یه حالی واسه هم نمونده اینطور که از می به مول به دو دیز میره و برمگره. حالی به اینطور بزنیم، حالی حال حالی واسه هم نمونده. بعد اینجا از سی به مول آره سی به مول به سی به دو دیز به می به مول بعد می به مول به فا فا. دنیا برام سرابه، دنیا برام سرابه. سی به مول سی دو دیز می به مول می به مول فا فا. بعد داد میزنم اینطوریه از دو دیز داد میزنم که ساقی. دو دیز به می به مول به فا دیز به سول دیز. بعد آخرش می به مول فا فا دیز سول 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 دیز سول دیز. می خونه ها بی شرابه. این بابا با اینجا باید بریم تا لا دیز حقیقتش. من اینو یادم رفت بگم اینجا. اینجا یه جوری نوشتم بعد جوری نوشتم معلوم نبود، یه خط گذاشتم که معلوم بشه. میره بالا بعد اینطوری شد. میخونه بی شرابه. از اینم از این یادی نکردی از من رسم رفاقت این نیست. یادی نکردی از من رسم رفاقت این نیست. اینجا چطوریه؟ از می به مول مینور. یادی نکردی از من رسم رفاقت این نیست. سی به مول مینور دو دیز اشکی برام نریختی. سی عشق و صداقتی نیست. دشمن راه دورم درد دلم زیاده. جاده بش جاده به جز جدایی هیچی واسم من هیچی به من نداده. پس اینو آکورداش هست، من آکوردا رو می‌نویسم واسهتون. آهنگ مشکلی هست چون میگم تو شور هست، توی مثلا اینایی که مثلا فقط آهنگ غربی یاد گرفتن سخته واسهشون اینو بزنن. حالا خوندنش آسان‌تره برای اینکه ما تو فرهنگ ایرانی هستیم، هممون میتونیم ایرانی بخونیم. ولی لزوما هممون نمیتونیم ایرانی بزنیم. اینا اونایی که فقط گیتار زدن و نمیدونم پیانو زدن و اینا خیلی سخته واسهشون آهنگ ایرانی بزنن. یه خورده مثلا باید که ویالونی زده باشن، اودی زده باشن، تای زده باشن، ستای زده باشن، اونا رو زده باشن میتونن. وقت گیتار رو یه خورده به خود معلوم ماساژش بدن یا که فشارش بدن بکشن سیما رو یه چیزی در بیارن. به هر صورت نمیخوام سرتون بیشتر از این در بیارم، ولی که امیدوارم که بتونم آهنگ رو اجرا کنم یه جوری. و ولی فعلا هم این آکوردهایی که خرچ اقوم ها وسط داشتم و اون نوتای اون دو بیتش که یه خورده سخته اون واسه تو نوشتم واسه تو میذارم. و امیدوارم دوست ما از ما راضی بشه. فکر نکنید آهنگ آسونه، اینکه مثلا فکر کنید من 5 دقیقه آهنگو می‌نویسم. نه همچی چیز نیست. من بعضی موقع یه نیم روز، بعضی موقع یه روز، بعضی وقت بیشتر وقت می‌ذارم رو آهنگا. و امیدوارم که دوستان بتونن استفاده کنن. اگه فکر کنم که شما فقط از یه شاخه به یه شاخه میپرید، منم ناامید می‌کنید، برای اینکه میگم وقت خودم رو تلف کردم، وقت شما رو هم تلف کردم. شاد و پیروز و موفق باشید. قربونتون برم. خدا نگهدار.